امروزه کمتر کسیه که ندونه فناوری هسته‌ای چه کاربردهای ارزشمندی داره. شاید مهمترینشون نیروگاه‌های هسته‌ای باشن که میتونن بدون تولید گازهای آلاینده برق تولید کنند. فناوری هسته‌ای کاربردهای پزشکی، صنعتی و تجاری هم داره و باعث رشد و پیشرفت کشور میشه. به همین علت دستاوردهای ایران در زمینه هسته‌ای بازتاب گسترده‌ای در جهان داشته و نشون میده کشورمون در مقابل تحریم‌ها آسیب پذیر نیست. البته برای رسیدن به این مرحله ملت ما بهای زیادی پرداخته و شهدای بسیاری تقدیم ایران اسلامی کردند. دانشمندانی همچون شهریاری، مصطفی احمدی روشن، داریوش رضایی نژاد، علی محمدی و محسن فخریزاده به شهادت رسیدند. اما این راه روشن ادامه خواهد داشت. یاد همه شهدای هسته‌ای گرامی باد.